درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 22 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم حتما روشن کنید. ماهر عصبانی میاد به سمت جانفضا و میگه اینجا چی کار میکنی؟ جانفضا میگه ماهر قسم میخورم که نمیدونستم با این آدم قرار دارم. سلیم میگه یعنی میگی من سگ کی باشم که قرار بذارم؟ من کاری که گفتم و کردم، اما تو چی کار میخوای بکنی؟ چون که پلیسی و اینجا هر کاری نمیتونی بکنی. ماهر میخواد سلیمو بزنه که کورشا جلوشو میگیره. سلیم وقتی داره از رستوران میره بیرون میگه ماهر یه کاری میکنم تو بهترین لحظه زندگی جانفضا رو از چنگ در بیارم. آصف خان با افسانه و فرمان دعواش شده و افسانه رو میخواد از خونه بیرون کنه. فرمان میگه اگر اونو بیرون کنین منم خودمو میکشم. آصف خان میگه بیا برو خودتو بکش و به درک واصل شو. کورشاد به جانفضا میگه چرا هر چیزی رو از شوهرت مخفی میکنی؟ جانفضا میگه شما دوتا اینجا چی کار میکردی؟ ماهر به کورشاد میگه گفتم با زنموم دیدار نکن، چرا هنوز میبینیش؟ جانفضا و ماهر با هم بحثشون میشه که ماهرم این قضیه رو پنهون کرده بوده. گلزار میگه بحث نکنین، ما اینجا اومده بودیم که من بگم دیگه همدیگه رو نبینیم و از رستوران میذاره میره بیرون. راشد متوجه میشه که جنسا قلابیه و به ساواش میگه حواست کجا بوده؟ تا اون جنسا رو پس نگیریم نمیتونیم بفهمیم که لرد کی بوده. ساواش میگه خب میتونیم جنسا رو پس بگیریم. هم جنسا رو پس میگیریم هم من میدونم که لرد کیه. فلشبک میخوره به اون روزی که کورشاد داشت با ماهر صحبت میکرد و ساواش همه حرفاشون رو شنیده بود. به راشد میگه به یه شرط بهت میگم، اونم این که جانفضا رو باید به من بدی. ماهر یه خورده با جانفضا جر و بحث میکنه و بعد میگه میدونم به خاطر حرفای پدر بزرگم بوده. من اصلا نمیخوام تو از اون مغازه پولی در بیاری. ساواش به راشد میگه که لرد ماهر هست و ماهر و کورشاد با هم توافق کردن. جنسا هم توی خونه کورشاد مخفی شده. راشد میگه اونا 20 سال با قوانین من بازی کردن. الانم آخر این بازی رو من مینویسم. یه بازی مرگ و زندگی میسازم. در پایان یا ماهر میمیره یا من. ماهر به جانفضا دلگرمی میده که تو میتونی از پس خیلی از کارا بر بیای، ولی لازم نیست که این کارا رو بکنی. دیگه نمیخوام کاری انجام بدی. فقط بهم کمک کن که بتونم ازت محافظت کنم. فرمان داره وسایلش رو جمع میکنه که سوده میاد میگه چی شده؟ فرمان بهش میگه ما باید طلاق بگیریم. من دارم میرم عرفا. مصیبت بزرگی برامون درست شده. یه انبار بزرگ داریم که آتیش گرفته. باید برم به اون رسیدگی کنم. آصف خان داره به آفت میگه آخه مگه میشه آدم یه ذره به پدر و مادرش نره؟ اگر این بچه ما نبود یه لحظه هم تحملش نمی‌کردم. فرمان داره صحبت میکنه توی پاگرد و همه متوجه میشن که فرمان داره به سوده دروغ میگه که انبار آتیش گرفته و داره میره. گلزار سوده رو میگیره و میگه چرا مواظب خودت نیستی؟ بیا بریم، بیرون نرو، هوا سرده. فرمان توی حیاط میگه افسانه و بچه‌مو برمیگردونی یا من میذارم میرم. آصف خان میگه برو، دست از پا درازتر برمیگردی، چون من تمام حسابا و کارتاتو مسدود میکنم. ببینم 2 قرون پول نداشته باشی اون زن قبولت میکنه یا نه. فرمان جلوی در ماهر و جانفضا رو میبینه و میگه ممنون که این همه مدت کمکم کردین و قضیه حاملگی رو به دوش کشیدین. اونجا ثریا و آصف خان هم متوجه میشن که ماهر و جانفضا هم دروغ گفتن. آصف خان به ماهر میگه از تو توقع نداشتم که بهم دروغ بگی و بغض میکنه و میذاره میره. ثریا هم خیلی ناراحت میشه. افراد توی آشپزخونه نشستن دارن راجع به مسئله فرمان صحبت میکنن که سوده میاد میگه چی شده؟ من چی رو نباید بشنوم؟ خورشید میگه آتش سوزی از اون چیزی که ما فکر میکردیم بیشتر بوده. ثریا و جانفضا رفتن توی اتاق بالا و راجع به مسئله حاملگی صحبت میکنن و ثریا خیلی دل شکسته است. جانفضا بهش میگه تو مثل مامان من هستی و دلشو به دست میاره و با هم دیگه میونشون خوب میشه. بعدم قضیه این که نتونستن با هم دیگه هنوز باشن و بچه دار بشن و به ثریا میگه و قرار میشه که ثریا این رازو پیش خودش نگه داره. جانفضا میگه فقط راجع به هدیه ولنتاین میخواستم باهاتون مشورت کنم، ببینم چی براش بگیرم. که ماهر میاد توی اتاق و حرفشون نیمه تموم میمونه. فرمان و افسانه رفتن توی یکی از خونه‌های استانبول آصف خان.
فرمان میگه هر طوری شده نون در میارم، نگران نباش، من میرم سر کار. ماهر و جانفضا وقتی میخوان بخوابن، ماهر کنجکاوی میکنه که به مادرش چیو گفته بوده و میخواد همون شب رابطه برقرار کنن که جانفضا میگه نه، ما گفتیم 14 فوریه باشه. ماهر میگرده توی اینترنت که یه خونه اجاره کنه برای روز ولنتاین. ساره و جانفضا دارن چمدون جانفضا رو میبندن و ساره میگه ما فکر نکنم جشن بگیریم، یعنی ساله همچین آدمی نیست. جانفضا میگه باشه، ولی تو مرتب برو، یکی از لباسای منو بپوش و موهاتم درست میکنم. کادوی ولنتاین ماهر رو هم میذارن توی چمدون. صالح برای ساره انگشتر نشون خریده که بهش پیشنهاد ازدواج بده و به ماهر میگه ولی کادوی تو برای ولنتاین جانفضا خیلی بزرگتره. این در برابرش هیچ چیزی نیست. ماهر میگه خب چرا خودتو با من مقایسه میکنی؟ هدیه من خیلی زیادیه. تو هم پشت هدیه خودت در بیا. با پول کمیسری که بیشتر از این نمیشه. انگشتری هم که خریدی خیلی قشنگه، ساره عاشقش میشه. سوده برای اینکه ولنتاین تنها نمونه ناراحت و گلزار بهش میگه خب مرده تا اونجا به خاطر آتش سوزی رفته، با اوستاها درگیره، شاید فراموش کنه، انتظار نداشته باش. سوده میگه من وضعیتم با شماها فرق میکنه. اون یادش نمیره من شوهر دارم. درست راه دوره ولی هست. یه جعبه کادو برای گلزار میاد و وقتی که باز میکنه میبینه دستگاه پیچیدن دلمه هستش. میره توی اتاقش و جعبه رو باز میکنه و نامه کورشاد رو میخونه که دستگاه دلمه پیچ الکیه. کادوی تو توی اون جعبه زیری هستش. جعبه رو باز میکنه و میبینه یه گردنبند پر از نگینه. گردنبند رو میندازه. به کورشاد پیام میده که گفته بودیم دیگه همدیگر رو نبینیم. چرا از این کارا میکنیم؟ کورشاد جواب میده که خب همدیگر رو ندیدیم دیگه، به خوشی استفاده کنی، خیلی بهت میاد. مادر کورشاد متوجه حال احوال پسرش میشه و میگه امیدوارم که اون زن رو نبینی. جانفضا داره کلبه‌ای که با ماهر گرفتن رو به ثریا نشون میده و سوده همچنان حسودی میکنه. گلزار میاد و سری سوده متوجه گردنبندش میشه و جانفضا متوجه میشه که این یه هدیه است. فلک میاد به جانفضا میگه آقا ماهر گفتن برین پایین براتون یه سورپرایز دارن. ماهر برای جانفضا یه ماشین قرمز خرید و همه براش خوشحال میشن به جز سوده که داره حسودی میکنه و میگه حالم بد شد برم تو. میره به فرمان زنگ میزنه و قضیه ماشین خریدن ماهر رو تعریف میکنه و فرمان میگه دختر من برای تو ست هندی خریدم. شبیه تانکه، اون قیمتش به اندازه یه ماشینه. اینجا همه مضطرب هستن. یه نفر میاد سوار تاکسی فرمان میشه و فرمان میگه ببین اوستام اومد، من باید برم. سوده میشینه پیش خودش فکر میکنه و میگه اگر اون نمیاد من میرم پیشش. بلیت پرواز به اروپا میگیره. آصف خان میگه اگر این سقف بالا سر فرمان باشه بر نمیگرده. آفت میگه تو هم حق داری ولی اون دخترم حامله است. ما داریم از جایی که میمونن بیرونشون میکنیم. افسانه وسایلش رو جمع کرده و گریه کنون میاد. آصف خان میگه بی خودی گریه نکن، روی من تاثیر نداره. ببینم وقتی باباش پشتش نباشه چجوری زندگی میکنه. افسانه میگه ما به کسی نیاز نداریم. خدا رو شکر فرمان داره کار میکنه و راننده تاکسی شده. موقع رفتن آفت میخواد به افسانه پول بده که اون قبول نمیکنه. ماهر و جانفضا سوار ماشینشون میشن و چمدونشون رو هم خورشید براشون میاره. راشد قضیه رو برای سلیم تعریف کرده و سلیم داره سرش داد و بیداد میکنه که تو جانفضا رو دادی به ماهر. الان باید با تو چیکار کرد؟ با دشمنت کورشاد دست به یکی کرده، برای نابود کردنت از پشت بهت خنجر زده. الان ارزش کارایی که کردی رو داشت؟ راشد میگه چیزایی که ازت گرفت و بهت برمیگردونم. تا فردا صبر کن، ماهر و کورشاد توی زندگیمون نمیمونن. فردا پایان هر دوشون رو رقم میزنیم. ولی باید با هم الان صحبت کنیم. آفت میگه یعنی چی؟ سود خونه کدوم دوستش رفته؟ این از کجا در اومده؟ گلزار از فرمان میپرسه و آفت میگه رفته راننده تاکسی شده. ثریا میگه خیلی خطرناکه، این روزا دزد و اینجور چیزا هم زیاد شده. افسانه و فرمان رفتن یه اتاق اجاره کردن و فرمان از اینکه اونجا دستشویی نداره ناراحته. افسانه به فرمان میگه مامانت وقتی داشت میرفت میخواست به هم پول بده ولی من قبول نکردم. فرمان میگه آخ دختر تو چرا اون پولو نگرفتی؟ ما 2 قرون پول نداریم. من دارم میرم کار بکنم. ولی قبل از اینکه ولنتاین تموم بشه اینجام.
تو هم این میز رو اینجا بذار پشت در، چون اون مرده که اون پایینه همینطور نگات میکرد. ازش خوشم نمیاد. صالح و ساره دارن میرن برای ولنتاین. ماهر و جانفضا هم توی مسیر دارن میرن و با هم گپ میزنن. جانفضا میگه این علامت چیه مثل چشم است و چشمک میزنه؟ ماهر میگه اون بنزینه. هر وقت این چشمه رو دیدی باید بنزین بزنی. تاکسی که سوده گرفته برای فرودگاه خراب شده و راننده تاکسی دست نگه میداره که یه ماشین برای سوده بگیره. فرمان نگه میداره و وسایل سوده رو راننده میذاره توی ماشین و فرمان وقتی که میشینه متوجه میشه مسافرش سوده است. خودشو نمیبازه و میگه این یه سورپرایز بود. من برات تدارک دیده بودم. ساواش داره با راشد صحبت میکنه و میگه فردا همه چیز تموم میشه. نابود کردن کورشاد کلیمچی به اون عظمت انقدر ساده است؟ ماویش میره پشت درخت و گوش وای میسته. ساواش از راشد میپرسه پس ماهر چی میشه؟ راشد میگه ماهر خودش انتخاب میکنه. تو به اون فکر نکن. به وظیفه خودت عمل کن. من بهت چیزی که میخوای رو میدم. برات لوکیشن میفرستم. برو اونجا و منتظر خبر بمون. ماویش از پشت درخت میاد بیرون و یه سیلی میزنه به ساواش و میگه چیکار میخوای بکنی که جانفضا رو باید بهت بدن؟ اون زن متأهله. تو میخوای ماهر رو بکشی؟ یا از این کارت منصرف میشی یا میرم به کورشاد همه چیو میگم. ساواش میگه اگر میخوای بگی برو بگو، ولی دیگه باید برای تشییع جنازم بیای. مسئله مرگ و زندگیه، یا ساکت میشی یا من میمیرم. ماشین ماهر بنزین تموم میکنه و وسط جاده میمونن. ماهر میگه راهی که نیست، با هم دیگه پیاده میریم و جانفضا اصرار میکنه که باید چمدون رو با خودمون ببریم. ساره رو به شهر بازی برده. اگر این ویدیو رو تا اینجا دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک و شیر کنین و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. سوده به فرمان میگه یعنی تو فهمیدی که من میخوام بیام اورفا، بعد تاکسی اجاره میکنم و به همین خاطر تاکسی اجاره کردی که بیای منو ببینی؟ فرمان میگه آره فوراً فهمیدم. با راننده تاکسی هم هماهنگ کردم. خوب نقش بازی کردا. ولی چمدون و همه وسایلم توی فرودگاه اورفا مون. کارتم هم داخلش بود و الان هیچ چیزی ندارم. معدم هم داغون شده. بریم با هم دیگه یه چیزی بخوریم. ماهر و جانفضا میرسن به کلبه. صالح و ساره هم دارن با هم دیگه ماشین بازی میکنن. ماهر و جانفضا شروع میکنن به آشپزی کردن و گپ زدن. صالح ساره رو سوار چرخ و فلک کرده و ساره میگه من فوبیای ارتفاع دارم. بالاتر که میرسن ساره صالح رو بغل میکنه و تا صالح میخواد انگشتر رو در بیاره میبینه که ساره قش کرد. جانفضا کادوی ولنتاین ماهر رو بهش میده و ماهر وقتی که میبینه همون ماشینیه که توی بچگی از دستش افتاده بود و زیر چرخای یه ماشین دیگه رفته بود، چشماش پر از اشک میشه و میگه این که ماشین بچگیام طوفانه. تو اینو از کجا میدونستی؟ جانفضا میگه با مامانت صحبت کردم و با همدیگه رفتیم خریدیم. ثریا داره عکسای شوهرش رو توی آلبوم میبینه و باهاش صحبت میکنه که یه دفعه میبینه شوهرش از در اومد تو. بغلش میکنه و میگه تو کجا بودی؟ کی اومدی؟ محمد میگه من جایی نرفته بودم. همینجا بودم. ماهر به جانفضا میگه فکر میکنم که ما با هم دیگه جفت روحی هستیم. کادوی جانفضا رو از توی یکی از کمودا بیرون میاره و وقتی که جانفضا میبینه این همون اسباب بازی بچگیشه که پدرش شکونده بود، خیلی خوشحال میشه و میگه تو این از کجا پیداش کردی؟ چطوری درست شد؟ ماهر میگه خب از مادر بزرگ پرسیدم و با اون همکاری کردم و اینو برات آوردم. ساره رو از چرخ و فلک پیاده میکنه و سر ساره گیج میره و تهوع میکنه روی لباسای صالح میگه چیزی نیست، من توی ماشین یه دست لباس دارم، بیا بریم شبمون رو ادامه بدیم. ساره میگه من هیچی نمیخوام، فقط منو ببر خونه. فرمان سوده رو میرسونه دم در خونه و سوده میگه تا یادم نرفته این ساندویچ‌ها رو بگیر. ولی تو چقدر بامزه‌ای یا چرا ساندویچ سفارش دادی اونجا توی کبابی؟ فرمان میگه خب به خاطر اینکه موقعی برگشت دلم ضعف نره دیگه، گفتم اینا رو بخورم. سوده موقع رفتن به فرمان یکم پول میده و میگه این دستت باشه. بعد از اینکه فرمان میره سوده پیش خودش میگه فرمان تو فکر کردی که عشقت احمقه؟ من امروز فهمیدم که تو بهم دروغ میگی. اگر اسم من سوده است دروغ تو فاش میکنم و میکوبونم توی سرت. موقعی که فرمان داره برمیگرده
یه مردی رو کنار خیابون میبینه و سوارش میکنه. ماهر و جانفضا بعد از مدت‌ها تونستن با هم رابطه برقرار کنن و توی تخت خوابیدن. ساواش اومده پشت در کلبه‌ای که اونا اجاره کردن. افسانه توی اتاق سردش شده و گرسنه‌ش و وقتی که در میزنن فکر میکنه که فرمانه. مردی که اون پایین بوده اصرار میکنه که در رو باز کن، من تو رو میشناسم، میدونم شما چه جور زنایی هستین. مردی که فرمان سوارش کرده میارتش یه جای پرت و خلوت و چاقو میذاره روی گردنش و پولاشو ازش میگیره. افسانه زنگ میزنه به فرمان که به دادش برسه. مرد متوجه گوشی فرمان میشه و بهش میگه تو موبایل داشتی؟ باید موبایل رو بدی. چاقو رو فرو میکنه تو شکم فرمان و گوشی رو ازش میگیره. مرد مزاحم میتونه در رو باز کنه و میاد داخل و میگه تا کی میخوای مقاومت کنی؟ جایی برای فرار نداری. داره لباساشو در میاره که افسانه خودشو از پنجره پرت میکنه پایین. صبح جانفضا خواب میبینه که داره دنبال ماهر میگرده و به یه مسجدی میرسه و تابوت ماهر رو اونجا میبینه. وقتی که از خواب بیدار میشه دنبال ماهر میگرده و بهش زنگ میزنه و ماهر میگه رفتم صبحونه بخرم، سیمی تو اینجور چیزا. زیاد باتری ندارم، اینجا هم خیلی اینترنت نیست. تا چایی بذاری منم میام. ماویش هر چیزی که از ساواش شنیده رو برای کورشاد تعریف میکنه و به کورشاد میگه احتمالا اونا میخوان شما رو بکشن. به خاطر اینکه تا وقتی شما باشی کسی نمیتونه جانفضا رو بگیره. آقا کورشاد، من نمیخوام نه شما آسیب ببینین نه پسرم. جانفضا داره چایی میذاره که ساواش میاد داخل و میگه بدون اینکه مقاومت کنی باید با من بیای. گوشی تلفنو که کورشاد داره زنگ میزنه رم قطع میکنه و میذاره توی جیبش. جانفضا میگه چی شده داداش ساواش، من چرا باید بیام؟ برای بابام اتفاقی افتاده؟ ساواش میگه تو همیشه نمیفهمی. خودتو به اون راه زدی. چشمت رو به روی من بستی. من قبل از همه تو رو دوست داشتم. از بچگیم دوستت دارم. جانفضا میگه گم شو از اینجا، برو بیرون تا ماهر نیومده. از اینجا برو. ساواش وقتی میبینه جانفضا رو نمیتونه با خودش ببره، 2 نفر دیگر رو خبر میکنه و جانفضا رو با خودشون میبرن. سارا و مادر بزرگم متوجه قضیه ساواش شدن و کورشاد از ساره میپرسه تو نمیدونی کجا رفتن؟ ساره میگه من همچین چیزی رو نپرسیدم و نمیدونم. آفت سر صبحونه میگه نکنه سود دنبال کاغذ سونوگرافی رفته باشه. فهمیدم داره دنبال یادگار کالدی میگرده. آصف خان میگه یادگار کالدی کیه؟ گلزار بهش میگه همون افسانه است. از بیمارستان به آصف زنگ میزنن و میگن پسرتون اینجاست. افسانه رفته پیش یه کارگاه شخصی که براش یادگار کالدی رو پیدا کنه. ماهر میاد توی کلبه و اول فکر میکنه که جانفضا رفته دستشویی. وقتی ازش خبری نمیشه میفهمه که جانفضا نیست و ساعت هوشمند رو هم با خودش برده. گوشیش رو نگاه میکنه و میبینه که در حال حرکته. ساواش جانفضا رو میبره به یه کلبه‌ای وسط جنگل و در که باز میشه راشد اونجا نشسته و به جانفضا خوش آمد میگه. جانفضا میگه برای چی من آوردین اینجا؟ پیش این یارو از جونم چی میخواین؟ راشد میگه با تو کاری نداریم. تو فقط یه تومه کوچولو هستی. به خاطر تو ماهر تا اینجا میاد. وقتش رسیده یه حساب قدیمی رو صاف کنم. جانفضا میگه ماهر تو رو مثل پدرش دوست داشت. چطور میتونی اینقدر آدم بدی باشی؟ راشد میگه منم اونو مثل پسرم دوست دارم ولی ماهر با آدمی که بیش از اندازه ازش متنفرم توافق کرده. یعنی پدر تو. تو نمیخواد مغز کوچیک تو به کار بگیری. تا شوهرت بیاد مهمونمون هستی. بهت پیشنهاد میدم از عموی ناتنی تبعیت کنی. ماهر متوجه میشه که لوکیشن متوقف شده. کورشاد دائم بهش زنگ میزنه و ماهر نمیخواد جواب بده. مادر بزرگ به ماویش میگه چرا همون دیشب اینا رو به کورشاد نگفتی؟ ماویش میگه منم مادرم. ساواش گفت اگر بگم میمیره. از شعبه مواد مخدر میریزن تو خونه کورشاد. جانفضا به راشد میگه اگر بلایی سر ماهر بیارین بابام شما رو زنده نمیذاره. راشد میگه عشق بابات به ماهر منو از خود بی خود میکنه. اول باباش رو میکشه بعد بهش کمک میکنه. عذاب وجدان اصلا برازنده کورشاد نیست. جانفضا میگه بابام وجدان داره. تو چی؟ مردی که بیشرف. تو جایگاه شرافتمندانه دولت نشستی کاری نیست که نکرده باشی. راشد میگه برای همین پلیسا نباید در مورد کارشون توی خونه صحبت کنن.
نباید اینجور چیزا رو نقل دهن زنا کرد. کورشاد هی به گوشی ماهر زنگ میزنه و گوشی ماهرم باتری تموم میکنه. آدمای کورشاد به زنگ میزنن و میگن پلیسا ریختن توی خونه و جنسا رو پیدا کردن. ماهر میاد سمت کلبه و سعی میکنه محافظا رو اونجا بکشه. وارد کلبه میشه و راشد بهش میگه ماهر اسلحه‌تو بیار پایین وگرنه میگم توی سر جانفزا شلیک کنن. تا وقتی که صحبتمون تموم نشه اسلحه روی سر زنت برداشته نمیشه. ماهر اسلحه رو میندازه روی زمین و به ساواش میگه خدا لعنتت کنه. راشد میگه میدونی که من مثل پسرم دوستت دارم. ماهر میگه ولی من ازت متنفرم. این همه مدت کنار خانوادم بودی، برام عمویی کردی، سر سفرمون نشستی، تو رومون خندیدی. مردی که دستور دادی از پشت بهش شلیک کنن نزدیکترین فرد به خانواده‌اش شدی. راشد میگه ولی در قبال خوبیایی که به تو کردم تو با بزرگترین دشمنم برای نابودی من توافق کردی. ماهر میگه کورشاد جرمشو قبول کرد، از کارش هم پشیمونه، ولی تو خود شیطانی راشد کارا. راشد میگه ببین دل همو نشکنی، این همه سال به گردنت حق دارم، به حرمتش بهت پیشنهاد معامله میدم. من تمام مشکلات زندگیت رو از میون برمیدارم. سلیم علامه، کورشاد هیچ کدوم تو زندگیت نخواهند بود. زنتو از اینجا برمیداری و میری. الان پلیس جنسای کورشادو گرفته و عملیاتتونم لو رفته. به مدیر حسن میگی در مورد من اشتباه بزرگی کردی، منو تبرئه میکنی. بابای تو دوست من بود ولی مجبور شدم دستور مرگشو بدم چون که همه چیزو فهمیده بود. علیرغم اینکه بهش هشدار دادم دست بر نداشت. شاید باور نکنی ولی مرگش جیگر من رو هم کباب کرد. ماهر میخواد اسلحه‌شو برداره که به سمتش اسلحه میکشن. راشد میگه ببین این همه نفرت هیچ فایده‌ای نداره. یا امروز از هم حلالیت میطلبیم یا اینکه تو یا من توی این تابوت میریم. ماهر میگه من روی مرگ بابام هیچ وقت معامله نمی کنم. میخوای منو بکش. ولی با قاتل کثافتی مثل تو توافق نمی کنم. جانفزا هم هیچ گناهی نداره، بذار اون بره. راشد میگه نگران نباش. با خشمت نه، با منطقت فکر کن، حلالیت بطلبیم. دست دراز میکنه به سمت ماهر و ماهر میگه نه تو این دنیا نه اون دنیا با قاتل بیشرفی مثل تو حلالیت طلبی نمی کنم. راشد میگه باشه خود دانی. زنگ میزنه به سلیم و آدماش میان داخل. راشد میگه حالا که اینطوره سلیم علامه هم حقشو میگیره و از اینجا میره. یکی از آدمای سلیم میزنه به پشت ماهر و ماهر میفته روی زمین و سلیم و آدماش جانفزا رو با خودشون میبرن. برای کورشاد پیام میاد. ساواش میاد بیرون و به سمت سلیم و آدماش اسلحه میکشه. راشد از پشت ساواشو میزنه. ماهر رو میذارن توی تابوت و میارنش بیرون. با تابوت میذارنش کنار قبری که براش کندن و سلیم جانفزا رو ول میکنه و جانفزا میاد بالا سر ماهر و شروع میکنه به گریه کردن. سلیم جانفزا رو میبره توی ماشین و همینطوری که دارن میرن جانفزا میبینه ماهر رو گذاشتن توی قبر و دارن روش خاک میریزن. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.